در سال 1550 میلادی دختری زیبا و باهوش به نام سوفیا در یکی از روستاهای آلبانی متولد شد. او زندگی آرامی داشت تا اینکه در نوجوانی توسط دلالان برده به قسطنطنیه آورده شد. اما این فقط یک تراژدی نبود، بلکه شروع داستانی بود که تاریخ را تغییر میداد. در بازار برده‌ها نگاه تیزبین مأموران قصر او را یافتند. او به حرمسرای سلطان مراد سوم فرستاده شد و خیلی زود با زیبایی و هوش خود توجه سلطان را جلب کرد. صوفیا پس از پذیرش اسلام نام صفیه را گرفت و به یکی از بانفوذترین زنان حرمسرا تبدیل شد. صفیه سلطان به عنوان خاصگی سلطان و سپس به عنوان والد سلطان در دوران سلطنت پسرش محمد سوم نفوذ زیادی در دربار داشت. در دوران حکومت سلطان مراد، صفیه تنها یک کنیز نبود. او با زیرکی توانست شبکه‌ای از حامیان و جاسوسان در قصر و حتی فراتر از آن بسازد. یکی از مشهورترین اقدامات او استفاده از این شبکه برای خنثی کردن توطئه‌هایی بود که علیه او و پسرش محمد سوم طراحی شده بود. وقتی محمد سوم به سلطنت رسید، شایعاتی وجود داشت که صفیه او را تشویق کرد تا برای تثبیت قدرت خود 19 برادر و برادرزادش را به قتل برساند. این حادثه به یکی از سیاه‌ترین نقاط تاریخ عثمانی تبدیل شد. صفیه سلطان به خوبی اهمیت روابط بین المللی را درک می کرد. در دوره‌ای که رقابت قدرت‌های اروپایی در اوج خود بود، او توانست از طریق دیپلماسی روابط عثمانی با انگلستان را تقویت کند. گفته می شود که صفیه هدایای گرانبهایی از جمله جواهرات، پارچه‌های ابریشمی و لباس‌های فاخر برای ملکه الیزابت ارسال کرد. این هدایا نمادی از حسن نیت عثمانی و تلاش برای ایجاد روابط دوستانه میان دو قدرت بود. در سالهای پایانی زندگی، صفیه سلطان به تدریج از قدرت کناره‌گیری کرد و در قصر قدیمی خود زندگی کرد. او در سال 1619 میلادی در سن 69 سالگی درگذشت و در کنار همسرش سلطان مراد سوم به خاک سپرده شد. حالا به چند دهه بعد می رویم. سال 1589 در جزیره تینوس یونان، دختری جوان به نام آناستازیا در یک خانواده فقیر به دنیا آمد. او در نوجوانی اسیر شد و به عنوان برده به قصر عثمانی آورده شد. اما آناستازیا با بقیه بردگان فرق داشت. او به سرعت توجه سلطان احمد اول را جلب کرد و نام ماهپیکر به او داده شد. پس از ازدواج با سلطان احمد، ماهپیکر به کوسام سلطان تغییر نام داد و به یکی از تأثیرگذارترین زنان تاریخ عثمانی تبدیل شد. کوسام سلطان در دوره‌ای به قدرت رسید که امپراتوری عثمانی با بحران‌های داخلی و خارجی دست و پنجه نرم می‌کرد. او به عنوان نایب السلطنه در دوران سلطنت پسرانش، مراد چهارم و ابراهیم اول، عملاً حکومت را در دست داشت. برجسته‌ترین اقدامات کوسام کنترل و مدیریت شورش‌های داخلی بود. کوسام سلطان برای حفظ قدرت و سرکوب شورشیان دستور اعدام‌های گسترده‌ای را صادر کرد. این تصمیمات بیرحمانه بسیاری از مخالفان او را از میدان به در کرد و پیامی قاطع به دیگر رقبا داد که قدرت او غیرقابل انکار است. این امر ثبات نسبی را به امپراتوری بازگرداند. پس از مرگ مراد چهارم، ابراهیم اول که به ابراهیم دیوانه مشهور بود، به تخت سلطنت رسید. این دوران یکی از پرتنش دوران‌های زندگی کوسام سلطان بود. ابراهیم به دلیل رفتارهای غیر منطقی و تصمیمات عجیبش مشکلات بسیاری برای امپراتوری ایجاد کرد. کوسام سلطان تلاش کرد تا سلطنت او را مدیریت کند. گفته می شود که او حتی برای حفظ ثبات امپراتوری نقشه قتل ابراهیم پسر خودش را طراحی کرد. در نهایت ابراهیم توسط بزرگان دربار خلع شد و کوسام بار دیگر کنترل اوضاع را به دست گرفت. اما داستان کوسام سلطان بدون خیانت و دسیسه نبود. دشمنان او در حرمسرا نقشه‌های متعددی برای برکناریش طراحی کردند. کوسام سلطان، زنی که سالها قدرت را در دستان خود داشت و امپراتوری عثمانی را از پشت پرده اداره می‌کرد، سرانجام قربانی همان دسیسه‌ها و خیانت‌هایی شد که او را به اوج قدرت رسانده بود.
دشمنانش در حرمسرا که از نفوذ و اقتدار بی‌نظیر او بیمناک بودند، نقشه‌های متعددی برای کنار زدن او طراحی کردند. در سال 1651 میلادی یکی از این نقشه‌ها به حقیقت پیوست. او در کاخ توپکاپی و در میان همان دیوارهایی که زمانی مرکز قدرت او بودند، در سن 62 سالگی خفه شد. صافیه و کوثم هر دو در دنیایی پر از مرد سالاری به اوج قدرت رسیدند، اما روش‌های آنها کاملا متفاوت بود. صفیه با استفاده از شبکه جاسوسان و زیرکی خود توانست قدرت را پشت پرده حفظ کند، اما کوثم فراتر از پشت پرده عمل کرد. او در صحنه سیاسی حضور داشت و حتی به عنوان نایب السلطنه حکومت را اداره می کرد. اگرچه هر دو زن در تاریخ عثمانی تأثیرگذار بودند، اما کوثم با تأثیر گسترده تر خود در سیاست و اداره امپراتوری به عنوان زنی که حتی پس از مرگش تاریخ عثمانی را شکل داد، برجسته تر است.